حالا همه مسئولیت ها روی دوش خودمه. مراقبت از عایشه، تمام هزینه‌های خونه. دیگه باید قوی باشم. باید مراقب همه چی باشم و با این شرایط سخت روبرو بشم. سلام آقا. سلام، حالت چطوره؟ من خوبم، ممنونم. ببخشید من زودتر نتونستم تماس بگیرم. راستش یه مشکلی داشتم. الان فرصت کردم زنگ بزنم. مشکلی نیست آقا. همه چی خوبه؟ منظورم اینه که مشکلی نداری؟ نه آقا، مشکلی ندارم. تو که داری به هم میگی مشکلی نیست، ولی خب نمیدونم چرا صدات به هم میگه که یه چیزی اونجا خیلی داره اذیتت میکنه. میدونید همیشه مشکلات کوچیک تو زندگی پیش میاد. همونطور که خودتون گفتید به خاطر مشکلاتتون تماسمو جواب ندادید. انگار از این که من جواب تماساتو ندادم ازم دلخور شدی. حالا نمیخوای به هم بگی چی شده؟ نه آقا، اونقدرام جدی نیست. با گذشت زمان این ماجرام تموم میشه. پس لطفاً به هم بگو، چون ما قبلاً درباره مشکلاتمون با هم دیگه حرف زدیم. آقا راستش من نامزدیمو با اسکندر به هم زدم. فکر میکنم تصمیم به هم زدن نامزدیم اشتباه بوده. خب پس قضیه اینه. بله آقا. آقا شما چی فکر میکنین؟ کار درستی کردم یا کارم اشتباه بوده؟ قطعاً. همیشه در مورد این تصور رو دارم که هر تصمیمی بگیری درست انجامش میدی. حتما تصمیم درستی گرفتی. خیلی ممنونم آقا. آره، و اینکه هر وقت که دلت خواست تردید نکن و به هم زنگ بزن. اون مشکلی که به خاطرش نتونستم جوابتو بدم دیگه حل شده. چی آقا؟ مراقب خودت باش. خداحافظ. خداحافظ.